توی درسنامه‌های قبلی راجع به زمانی صحبت کردیم که یک عدد رو مثلا در مبنای 2، در مبنای 3 یا یک عدد دیگه بهمون میداد و میگفت که این عدد رو به مبنای 10 ببرید. حالا توی درسنامه 3 میخوایم حالتی رو یاد بگیریم که یک عدد رو در مبنای 10 بهمون میده و میگه این رو به یک مبنای غیر 10 ببرید. برای اینکه یک عدد رو از مبنای 10 به یک مبنای غیر 10 ببریم باید از روش تقسیم‌های متوالی استفاده کنیم. پس باید چیکار کنم؟ تقسیم متوالی انجام بدم. یعنی من اینجا میدونم عددی که مبنا نداشته باشه یعنی عدد در مبنای 10 هست. پس به من میگه 35 رو که در مبنای 10 هست به مبنای 4 ببر. برای اینکه 35 رو به مبنای 4 ببرم باید تقسیم متوالی انجام بدم. پس 35 رو به 4 تقسیم میکنم. 4 8 میشه 32 تا. باقی موندم میشه 3. دوباره 8 رو میتونم به 4 تقسیم کنم و به 4 تقسیم میکنم. 2 4 تا میشه 8 تا. باقی مونده میشه 0. دیگه 2 رو نمیتونم به 4 تقسیم کنم. پس تا جایی این تقسیم رو ادامه میدم که بتونم عددی که توی خارج قسمت برام میمونه رو به اون عددی که میخوام به مبناش ببرم که اینجا 4 هست تقسیم کنم. پس نقطه توقف تقسیمم میشه تا جایی که بتونم تقسیم رو انجام بدم به اون عددی که در مبناش میخوام حساب کنم. خب حالا از آخرین خارج قسمتی که به دست آوردم به سمت در واقع چپ حرکت میکنم، یعنی باقی مونده ها رو حساب میکنم، پیدا میکنم، میگم 2 0 3. این میشه عددم در مبنای 4. پس یک بار دیگه تکرار میکنم. اولین عدد رو که انتخاب میکنم در واقع آخرین خارج قسمتم هست و مابقی اعدادم باقی مونده است نه خارج قسمت. پس 2 0 3 در مبنای 4 میشه. یا به عبارتی 203 در مبنای 4 معادل 35 در مبنای 10 هست. حالا سوالات بیشتر رو حل میکنیم که بهتر متوجه بشید. 27 یک عدد در مبنای 10 هست. میخوام به مبنای 2 ببرمش. پس باید تقسیم متوالی انجام بدم. 27 رو به 2 تقسیم میکنم. یه 2 تا میشه 2 تا. باقی مونده میشه 0. 7 رو میارم پایین. 2 3 تا میشه 6 تا. باقی مونده میشه 1. دوباره میتونم 13 رو به 2 تقسیم کنم. پس تقسیم میکنم. 2 6 تا میشه 12. باقی مونده میشه 1. 6 رو میتونم به 2 تقسیم کنم. 3 2 تا میشه 6 تا. باقی مونده میشه 0. 3 رو میتونم به 2 تقسیم کنم. یه 2 تا میشه 2 تا. باقی مونده میشه 1. دیگه 1 رو نمیتونم به 2 تقسیم کنم. پس همینجا متوقف میشم. حالا باقی مونده ها رو هم مشخص میکنم. از سمت راست به چپ 1 1 0 1 1. پس به این شکل می‌نویسم 1 1 0 1 1 در مبنای 2 معادل 27 در مبنای 10 هست. پس اینجا x هم میشه 1 1 0 1 1. سوال دوم هم گفته که 1515 در مبنای 10 رو به مبنای 5 ببرید. گفتیم عدد در مبنای 10 میخواد به مبنای یک عدد غیر 10 بره باید تقسیم متوالی انجام بدیم. پس 1515 رو به 5 تقسیم میکنم. 3 5 تا میشه 15 تا. باقی مونده میشه 0. 1 رو میارم پایین. توی یکی 5 تا ندارم. پس 0 رو میذارم. یه دونه 5 دیگه میارم پایین. دوباره 3 5 تا میشه 15 تا. و باقی مونده میشه 0. حالا 303 رو به 5 تقسیم میکنم. 60 تا 5 تا میشه 300 تا. باقی مونده میشه 3. دوباره 60 رو به 5 تقسیم میکنم. و اینجا 12 تا 5 تا میشه 60 تا. باقی مونده میشه 0. 12 رو به 5 تقسیم میکنم. 2 5 تا میشه 10. باقی مونده میشه 2. و دیگه 2 رو نمیتونم به 5 تقسیم کنم. پس همینجا متوقف میشم. 2 2 0 3 0 در مبنای 5 میشه. پس 22 0 30 در مبنای 5 معادل 1515 در مبنای 10 خواهد شد. سوال سوم 24 در مبنای 10 رو میخوام به مبنای 6 ببرم. پس باز هم تقسیم متوالی رو داریم. 24 رو به 6 تقسیم میکنم. 6 4 تا میشه 24 تا. باقی مونده میشه 0. دیگه 4 رو نمیتونم به 6 تقسیم کنم. پس همینجا متوقف میشم و میگم 4 0. یعنی 40 در مبنای 6 معادل 24 در مبنای 10 هست. پس x برابر با 40 میشه. سوال چهارم 306 رو میخوام به مبنای 3 ببرم. پس باز هم تقسیم متوالی انجام میدم و 3 10 تا میشه 30 تا. 6 رو میارم پایین و اینجا
2 سه تا میشه 6 تا، باقی مونده میشه 0. 102 رو دوباره به 3 تقسیم میکنم. 3 سه تا میشه 9، باقی مونده میشه 1. 2 رو میارم پایین. 3 4 تا 12 تا، باقی مونده میشه 0. به 3 تقسیم میکنم. 11 تا 3 تا میشه 33 تا، باقی مونده میشه 1. دوباره به 3 تقسیم میکنم. 3 سه تا میشه 9 تا، باقی مونده میشه 2. بازم میتونم به 3 تقسیم کنم و باقی مونده میشه 0. دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم کنم. از راست به چپ شروع میکنم. 1 0 2 1 0 0. پس مینویسم 102 100 در مبنای 3 برابر با 306 در مبنای 10 هست. پس x برابر با 102 100 شد. سوال پنجم، یک عدد رو در مبنای 6 میخوایم ببریم به مبنای 5. برای اینکه این عدد رو از مبنای 6 به مبنای 5 ببریم، اول باید از مبنای 6 به مبنای 10 ببریم و بعد از مبنای 10 با تقسیم‌های متوالی به مبنای 5 ببریم. پس قانون کلی سوالات اینچنینی این هست: 0 و 1 رو می‌نویسم. 5 در 6 به توان 1 به علاوه 4 در 6 به توان 0 برابر میشه با 5 6 تا میشه 30 تا به علاوه 4 1 هم میشه 4 تا. پس برابر با 34 میشه. پس عدد رو به مبنای 10 بردم. حالا باید 34 رو به مبنای 5 ببرم. تقسیم متوالی انجام میدم که 34 به مبنای 5 بره. 5 6 تا میشه 30 تا، باقی مونده میشه 4. 6 رو دوباره به 5 میتونم تقسیم کنم که میشه 5 تا 5 تا، باقی مونده میشه 1. دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم رو انجام بدم و متوقف میشم. از سمت راست به چپ عددم رو می‌نویسم. 1 1 4. پس عددم به مبنای 5 اگر بره برابر با 114 میشه. سوال ششم هم باز یک عدد در مبنای 6 رو میخوام به مبنای 7 ببرم. پس اول عدد در مبنای 6 رو به مبنای 10 میبرم، یعنی می‌نویسم 5 در 6 به توان 1 به علاوه 3 در 6 به توان 0 برابر هست با 5 6 تا میشه 30 تا به علاوه 3 1 هم میشه 3 تا. پس 33 در مبنای 10 میشه. حالا 33 رو برای اینکه به مبنای 7 ببرم باید تقسیم متوالی انجام بدم. 4 هفته میشه 28 تا، 5 هفته میشه 35 تا. 5 نمیخوره، پس همون 4 رو قرار میدم و باقی مونده برابر میشه با 5. اینجا دیگه نمیتونم تقسیم رو انجام بدم. پس از سمت راست به چپ 4 5 رو دارم، در واقع 45 به مبنای 7 میره. پس x هم برابر با 45 میشه. عدد در مبنای 7 رو میخوام به مبنای 8 ببرم. پس اول به مبنای 10 میبرمش. 3 در 7 به توان 1 به علاوه 6 در 7 به توان 0 رو دارم که میشه 21 به علاوه 6 برابر 27 میشه. حالا 27 رو میخوام به مبنای 8 ببرم. 8 3 تا میشه 24 تا، باقی مونده میشه 3 و بیشتر از این دیگه نمیتونم تقسیم رو انجام بدم و میشه 33. پس دارم 33 در مبنای 8. خب 33 در مبنای 8 با 3x در مبنای 8 یکیه. نتیجه میگیرم که x هم برابر با 3 هست. پس x برابر با 3 به دست میاد. سوال هشتم، 321 در مبنای 4 رو اول به مبنای 10 میبرم. 0 1 2 رو قرار میدم. 3 در 4 به توان 2 به علاوه 2 در 4 به توان 1 به علاوه 1 در 4 به توان 0 برابر هست با 16 تا 3 تا میشه 48 تا. 4 2 تا میشه 8 تا. 1 1 هم میشه 1 که حاصل جمعشون برابر با 57 میشه. حالا 57 رو باید به مبنای 5 ببرم تا x رو به دست بیارم. برای اینکه عدد در مبنای 10 رو به مبنای 5 ببرم تقسیم متوالی انجام میدم. 57 به 5 11 میخوره. اگه 11 قرار بدم میشه 55، باقی مونده میشه 2. 11 رو دوباره به 5 میتونم تقسیم کنم. 2 5 تا میشه 10 تا، باقی مونده میشه 1. دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم کنم، پس متوقف میشم. 2 1 2 یا به عبارتی x هم برابر با 212 میشه. سوال نهم، 408 یک عدد در مبنای 10 هست. میخوام به مبنای 4 ببرمش. پس 408 رو به صورت متوالی به 4 تقسیم میکنم. 4 10 تا میشه 40 تا، باقی مونده میشه 8. 2 4 تا میشه 8 تا، باقی مونده میشه 0. 102 رو به 4 تقسیم میکنم. 2 4 تا میشه 8 تا، باقی مونده میشه 2. 2 رو میارم پایین. 4 5 تا میشه 20 تا، باقی مونده میشه 2. 25 رو به 4 تقسیم میکنم. 6 4 تا میشه 24 تا، باقی مونده میشه 1. دوباره به 4 تقسیم میکنم. باقی مونده میشه 4 تا میشه 4 تا، باقی مونده میشه 2.
دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم کنم و اعداد رو از سمت راست به چپ مینویسمش که میشه 1 2 1 2 0 در مبنای 4 برابر هست با AB C در مبنای 4. سوال از من چی رو خواسته؟ A ضرب در B رو خواسته. A که میشه عدد اولم، B هم میشه عدد دومم. پس 1 ضرب در 2 برابر با 2 میشه. سوال دهم 52 در مبنای 6 رو میخوام به مبنای 4 ببرم. گفتم اول باید به مبنای 10 ببرمش. 52 در 6 به توان 1 و علاوه 2 رو در 6 به توان 0 ضرب میکنم و 30 به علاوه 2 میشه 32. حالا 32 رو باید به مبنای 4 ببرم. پس تقسیم متوالی انجام میدم. 4 8 میشه 32 تا باقی مونده میشه 0. به 4 تقسیم میکنم. 2 4 تا 8 باقی مونده میشه 0. دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم کنم و از راست به چپ باید اعدادم رو بنویسم. پس x هم برابر با 200 میشه در مبنای 4. خب اینجا سوال از من x رو میخواد که x هم برابر با 0 هست. پس x 0 به دست میاد. سوال 11 2 در 3 به توان 5 رو دارن اما توان 4 رو ندارن. پس میتونم به شکل 0 در 3 به توان 4 بنویسم. به علاوه توان 3 رو هم ندارم. پس 0 در 3 به توان 3 رو دارم اینجا. به علاوه توان 2 رو دارم. 1 در 3 به توان 2. توان 1 رو ندارم. 0 در 3 به توان 1. توان 0 رو دارم. 2 در 3 به توان 0. خب حالا من این رو میخوام مرتب بنویسم. در واقع اگر ضرایب توانهای 3 رو بنویسم دارم اون عددی که دنبالش هستم رو به دست میارم. اینجا دقت کنید. پس میتونم بگم که 2 0 0 1 0 2 عددی هست که به مبنای 3 برده شده. پس برابر هست با x در مبنای 3. یعنی x هم رو به دست میارم برابر با 202. سوال 12 توی شرط سوال گفته آ باید بزرگتر از 4 باشه. خب حالا اینجا ضریب در واقع آ به توان 4 3 هست. پس می‌نویسم 3 در آ به توان 4 به علاوه 2 در آ به توان 3. آ به توان 2 رو ندارم. 0 در آ به توان 2 به علاوه 4 در آ به توان 1 به علاوه 2 در آ به توان 0 رو دارم که برابر شده با x در مبنای آ. خب حالا من اینجا میتونم ضرایب توانهای مختلف آ رو بنویسم. 3 2 0 4 و 2 که در واقع این همون x هم هست که به مبنای آ برده شده. پس میشه 320 42 برابر با x میشه. سوال 13 هم میخوام آ رو به دست بیارم. اینجا ضریب 6 به توان 2 3 هست. پس می‌نویسم 3 در 6 به توان 2 به علاوه 2 در 6 به توان 1 به علاوه 3 در 6 به توان 0 به علاوه 1 شیشم رو به شکل 6 به توان منفی 1 می‌نویسم. یعنی 1 در 6 به توان منفی 1 برابر هست با آ در مبنای 6. خب حالا من اینجا میتونم بگم که ضرایب توانهای 6 رو می‌نویسم تا آ رو به دست بیارم. 3 2 3 اینجا 1 باید بعد از ممیز باشه چون توان 6 منفی 1 هست. پس 323 ممیز 1/10 میشه مقدار آ. توی درسنامه 4 هم میخوایم راجع به 4 عمل اصلی در مبناها صحبت کنیم. یعنی جمع و تفریق و تقسیم و ضرب رو میخوایم توی این درسنامه یاد بگیریم. این رو من روی حل سوالا براتون توضیح میدم تا بهتر متوجه بشید. به سوال شماره 1 نگاه کنید. اینجا هر دو عدد با مبناهای یکسان قرار هست که با هم دیگه جمع بشن. خب 5 به علاوه 6 میشه 11. 11 از 7 بزرگتره. ما گفتیم عددی که داخل پرانتز قرار میگیره نباید از مبنا بزرگتر باشه. حالا که 11 از مبنا بزرگتر شده باید چیکار کنم؟ باید 11 رو به مبنای 7 ببرم. 1 هفتا میشه 7 تا باقی مونده میشه 4. پس من 4 رو که باقی مونده هست می نویسم. 1 رو نگه میدارم میدم به ستون کناری. 1 به علاوه 3 میشه 4 با 0 میشه 4. 4 از 7 بزرگتر نیست پس خودش رو میارم پایین می نویسم. 2 به علاوه 5 میشه 7. 7 رو نمیتونم داشته باشم. گفتیم تمام اعدادی که تو پرانتز از مبنا باید کوچیک‌تر باشه. چون به خود 7 که مبنا هست رسیدم باید به 7 تقسیمش کنم یعنی ببرمش به مبنای 7. باقی مونده میشه 0. یه دونه هم دارم پس اینجا 10 رو می نویسم. پس 1044 در مبنای 7 میشه حاصل جمع این دو مقدار. پس x مون میشه 1044.
سوال دوم، اینجا دو تا عدد با مبناهای یکسان رو دوباره میخوایم با هم دیگه جمع کنیم. 2 و 5 میشه 7. 7 از مبنا بزرگتره. حتی با خود مبنا هم گفتیم نمیتونه مساوی باشه. 7 از مبنامون چون بزرگتر هست باید 7 رو ببرم به مبنای 6. باقی مونده میشه 1. پس من باقی مونده رو مینویسم. 1 رو به ستون کناری میدم. 1 به علاوه 3 میشه 4. 4 و 1 میشه 5. و 5 چون از مبنا کوچکتره میتونم بنویسمش توی قسمت حاصل. 4 به علاوه 5 هم میشه 9. 9 چون از 6 بزرگتره باید به مبنای 6 ببرم. 6 تا میشه 6 تا، باقی مونده میشه 3. پس یه دونه 3 اینجا دارم، یه دونه 1 اینجا. پس 13 رو اینجا وارد میکنم و 1351 در مبنای 6 میشه جواب سوالمون، یعنی x میشه 1351. سوال سوم هم دو عدد با مبنای یکسان رو داریم که میخوایم با هم دیگه جمعش کنیم. باید حواسم باشه که عددی که حاصل میشه مساوی مبنا یا بزرگتر از مبنا نباشه. 7 به علاوه 1 میشه 8. دقیقاً با مبنا مساویه. پس باید 8 رو به مبنای 8 ببرم. باقی مونده میشه 0. 0 رو مینویسم. 1 رو میدم به ستون کناری. 7 به علاوه 1 دوباره میشه 8. 8 رو باید به مبنای 8 ببرم. باقی مونده میشه 0. 1 رو میدم به ستون کناری. باز هم میشه 8. 8 رو باز به مبنای 8 باید ببریم که چون اینجا نوشتمش دیگه تکرار نمی کنم. باقی مونده میشه 0. یکی که اضافه میاد رو هم پشتش می نویسم، یعنی به شکل 10 می نویسمش. پس x هم میشه 1000. رسیدیم به تفریق. توی تفریق مبناها باز یکسان هست و میخوام اینها رو از هم دیگه کم کنم. 5 منهای 2 میشه 3. 3 چون از مبنا کمتره اجازه دارم بنویسمش. 1 منهای 6 رو نمیتونم انجام بدم این عملیات رو. پس باید از ستون کناری یه دونه قرض بگیرم. 4 میشه 3 اما 1 میشه 7. چرا شد 7؟ ما زمانی که یک عدد 10 در واقع عدد 10 دهی رو از همدیگه کم می‌کردیم، از ستون کناری قرض می‌گرفتیم، 10 تا به ستون سمت راستی اضافه می‌شد. اما اینجا چون در مبنای 7 هست باید به 1 7 تا اضافه بشه و اینجا باید 8 بشه. من اشتباه خود 7 رو نوشتم. باید به 1 7 تا اضافه بشه و بشه 8. حالا 8 رو منهای 6 میکنم میشه 2. 3 رو منهای 2 میکنم میشه 1. پس x هم برابره با 123 به دست میاد. سوال پنجم هم باز مبناهای یکسان هست و میخوام از هم دیگه کم کنم. 3 رو نمیتونم از 4 کم کنم. از کناری اگر قرض بگیرم 0 میشه و به 3 6 تا اضافه میشه. و اینجا 3 به علاوه 6 میشه 9. 9 منهای 4 میشه 5. 0 رو باز نمیتونم از 5 کم کنم. از کناری قرض میگیرم 2 میشه 1. 0 میشه 6. 6 منهای 5 هم میشه 1. 1 منهای 0 میشه 1. 4 منهای 1 هم میشه 3. پس x هم برابره با 3115 به دست میاد. سوال ششم باز هم تفاضل دو عدد رو داریم با مبناهای یکسان. 0 رو نمیتونم از 1 کم کنم. از کناری هم نمیتونم قرض بگیرم. از کناریش هم همینطور. اما از عدد آخر اگر قرض بگیرم ستون کناریش یعنی ستون سمت راستیش باید 9 تا بهش اضافه بشه. دوباره از 9 قرض بگیرم 9 میشه 8. کناری میشه 9. دقت کنید که میشه 9 به خاطر اینکه مبنا 9 هست. دوباره از 9 قرض میگیرم میشه 8. و ستون سمت راستش میشه 9. 9 منهای 1 میشه 8. حالا 8 رو دوباره منهای 0 کنم میشه 8. و این 8 رو هم منهای 0 کنم میشه 8. 0 هم که خودش میاد پایین و ابتدای عدد معنی نداره پس نمی نویسمش. پس x هم برابر میشه با 888. سوال هفتم ضرب دو عدد با مبنای یکسان رو دارم. اینجا 5 سه تا میشه 15 تا. بهتر من این رو یک بار دیگه اینجا بنویسم. 43 در مبنای 6 ضرب در 25 در مبنای 6 رو میخوام حساب کنم. خب اینجا میگم 5 سه تا میشه 15 تا. 15 از 6 خیلی بزرگتره پس باید به مبنای 6 ببرمش و اینجا 2 6 تا میشه 12 تا. باقی مونده میشه 3. من باقی مونده رو اینجا مینویسم. 2 رو نگه میدارم. 4 5 تا میشه 20 تا با 2 تا میشه 22 تا. حالا باید 22 رو به مبنای 6 ببرم که 3 6 تا میشه 18 تا. باقی مونده میشه 4. 4 رو مینویسم. 3 رو هم اینجا قرار میدم یعنی به شکل 34 مینویسمش. یه دونه 0 زیر 3 قرار میدم. حالا میخوام 2 رو توی عدد بالای ضرب کنم. 2 3 تا میشه 6 تا. 6 چون با مبنا مساویه باید به مبنای 6 ببرمش. باقی مونده میشه 0. 0 رو مینویسم. 1 رو نگه میدارم.
2 4 تا میشه 8 تا با یکی میشه 9 تا. 9 رو به مبنای 6 میبرم. یه 6 تا 6 تا باقی مونده میشه 3 و این رو به شکل 13 می نویسم چون یه دونه یک هم اینجا دارم. حالا این دوتا رو با هم دیگه جمع میکنم و دقت کنید که تمام اینها در مبنای 6 هست. 3 به علاوه 0 میشه 3 چون از مبنا کوچیک‌تره می نویسمش. 4 به علاوه 0 میشه 4. 3 به علاوه 3 میشه 6. 6 رو باید به مبنای 6 ببرم. باقی مونده میشه 0. 1 رو میدم به ستون کناری. 1 به علاوه 1 هم میشه 2. پس x هم برابر با 2043 به دست میاد. سوال 8 هم با ضرب دو عدد با مبناهای یکسان رو دارم. من اینها رو باز زیر هم دیگه جدا می نویسم که جا داشته باشه جواب رو بنویسیم. 45 هم در مبنای 7 هست. 5 دوتا میشه 10 تا. 10 چون از مبنای 7 در واقع بزرگتر هست باید به مبنای 7 ببرمش. یه 7 تا میشه 7 تا باقی مونده میشه 3. 3 رو می نویسم. 1 رو نگه میدارم. 5 3 تا 15 با 1 میشه 16. حالا 16 رو به مبنای 7 ببرم. 2 7 میشه 14 باقی مونده میشه 2. 2 رو می نویسم. 2 هم که اینجا داشتم کنارش قرار میدم یعنی به شکل 22 می نویسمش. 0 رو زیر 3 میارم. 4 2 تا میشه 8 تا. 8 از 7 بزرگتره پس باید به مبنای 7 ببرمش. یه 7 میشه 7 تا باقی مونده میشه 1. 1 رو می نویسم. این 1 رو نگه میدارم. 4 3 تا 12 با 1 میشه 13. 13 رو به مبنای 7 میبرم و یه 7 میشه 7 تا باقی مونده میشه 6. 6 رو می نویسم و چون دیگه آخرین عددم هست این 10 در واقع 10 تایی که اینجا دارم 1 رو که اینجا دارم به شکل 10 اینجا می نویسمش. همه اینها هم گفتیم در مبنای 7 انجام شده. حالا اینا رو با هم جمع میکنم. 3 به علاوه 0 میشه 3. 2 به علاوه 1 میشه 3. 2 به علاوه 6 میشه 8. 8 رو باید به مبنای 7 ببرم چون قبلا نوشتم دوباره نمی نویسمش. باقی مونده میشه 1. 1 رو میدم به ستون کناری. 1 به علاوه 1 هم میشه 2. پس 2133 در مبنای 7 میشه جوابمون یعنی x هم میشه 2133. سوال 9 24 در مبنای 5 به علاوه 41 در مبنای 6 رو داریم برابر با x در مبنای 6 شده. دقت کنید که ما زمانی میتونستیم جمع دو مقادیر رو انجام بدیم که مبناهاشون یکسان باشن. حالا که مبناهای یکسان نیست برای اینکه بتونم جمع رو انجام بدم هر دوی اینا رو باید به مبنای 10 ببرم. پس 2 در 5 به توان 1 به علاوه 4 در 5 به توان 0 به علاوه 4 در 6 به توان 1 به علاوه 1 در 6 به توان 0 برابر هست با 2 5 تا میشه 10 تا. 4 1 4 تا. 4 6 تا 24 تا. 1 1 هم میشه 1. خب 14 به علاوه 25 برابر با 39 میشه و حالا باید 39 رو به مبنای 6 ببرم تا x رو به دست بیارم. 39 رو به 6 تقسیم میکنم. 6 6 تا میشه 36 تا باقی مونده میشه 3. دوباره به 6 تقسیم میکنم. یه 6 تا میشه 6 تا باقی مونده میشه 0. از سمت راست به چپ می نویسم. عددم میشه 103. پس x رو برابر با 103 به دست آوردیم. سوال 10 اینجا مبناهای یکسان هست. من میتونم اینا رو زیر هم بنویسم با هم جمع کنم و حاصل رو در مبنای 5 به دست بیارم. اما نهایتا چون x در مبنای 6 هست دوباره حاصلی که در مبنای 5 به دست آوردم رو باید به مبنای 10 ببرم و بعد دوباره تقسیم متوالی به 6 انجام بدم تا به مبنای 6 برسه. پس بهتره که همون اول کار برای اینکه این سوال رو حل کنم عددم رو به مبنای 10 ببرم و بعد حاصل رو با تقسیم متوالی به 6 به مبنای 6 ببرم. پس اینجا 0 1 0 1 رو قرار میدم. 4 در 5 به توان 1 به علاوه 2 در 5 به توان 0 به علاوه 3 در 5 به توان 1 به علاوه 3 در 5 به توان 0 رو دارم. برابر میشه با 20 به علاوه 2 به علاوه 15 به علاوه 3. 2 3 میشه 5 و 15 میشه 20. 20 و 20 هم میشه 40. خب حالا 40 رو باید به مبنای 6 ببرم. گفتیم برای اینکه یک عدد در مبنای 10 رو به مبنای عددی غیر 10 ببریم باید تقسیم متوالی انجام بدیم. 6 6 تا میشه 36 باقی مونده میشه 4. 6 رو به 6 تقسیم کنم باقی مونده میشه 0. پس 104 x هم میشه. و سوال 11 هم دوباره اعدادم رو که سمت چپ قرار داره به مبنای 10 میبرم و بعد حاصل رو به مبنای 5 میبرم. پس 0 1 0 1 رو قرار میدم. 4 در 6 به توان 1 به علاوه 0 در 6 به توان 0 منهای 2 در 4 به توان 1 منهای 1 در 4 به توان 0 برابر هست با
4 6 تا میشه 24 تا. اینجا که 0 رو دارم 2 4 تا میشه 8 تا و 1 1 هم که میشه 1. 24 منهای 9 میشه 15. حالا باید 15 رو به مبنای 5 ببرم. پس تقسیم متوالی انجام میدم. 3 5 تا میشه 15 تا. باقی مونده میشه 0 و دیگه بیشتر از این نمیتونم تقسیم انجام بدم. پس متوقف بشم و x هم رو برابر با 30 به دست میارم. سوال 12 هم تقسیم رو داریم. مبناهای یکسان هست. میتونم اینجا به مبنای 10 ببرم و بعد 6 در 7 به توان 1 به علاوه 0 در 7 به توان 0 رو تقسیم بر 1 در 7 به توان 1 به علاوه 0 در 7 به توان 0 کنم که اینها 0 میشه. 6 7 میشه 42 تقسیم بر 7 برابر 6 میشه. من این عدد 6 رو در مبنای 10 به دست آوردم. برای اینکه به مبنای 7 ببرمش باید به 7 تقسیمش کنم که اینجا یه هفتا نمیتونه قرار بگیره. پس 0 هفتا میشه 0 تا. باقی مونده میشه 6 و باز اگر از سمت راست به چپ بنویسیم 0 رو پشت عدد خونده نمیشه. پس x برابر با 6 به دست میاد.